سلام بچه‌ها، سیاوش هستم. به یه ویدیو دیگه خیلی خوش اومدید. تو این آموزش میخوایم توی برنامه فتوشاپ یک تصویر رو در یک لایه ماسک شده قرار بدیم. لطفا ویدیو رو تا انتها تماشا کنید تا جزئیات و ریزه‌کاری ها و نکات رو از دست ندید. وارد برنامه فتوشاپ میشیم. الان فتوشاپ رو باز کردم. میریم وارد فایل، نیو، یه بوم جدید ایجاد میکنیم. ابعاد بوم چندان مهم نیست. پس زمینه سفید باشه. یک فایل بک‌گراند داریم. این فایل رو من لینک دانلودش رو در داخل دسکریپشن قرار میدم، از این استفاده کنید. میتونید پس فایلی که خودتون دارید استفاده کنید. به هر حال من این رو لینک دانلودش رو توی دسکریپشن میذارم. یک متنی رو اینجا می نویسیم. فونتمون اصلا هیچ گونه اهمیتی نداره، فقط متنمون رو اینجا یادداشت میکنیم. فونت و ابعاد و اندازه و این مسائل اصلا مهم نیست، چون ما میخوام اصلا راجع به یه موضوع دیگه تو این ویدیو صحبت بکنیم. فرضاً مثلا من عبارت تکسچر رو می نویسم. متنمون رو میاریم توی قسمت وسط تصویر قرار میدیم. یه مقداری بزرگش میکنم. رنگش رو هم از این حالت مشکی در میارم، مثلا متنش رو قرمز میکنم. ابعادش به نظر من خوب هست. خب یه دونه الان کار ما انجام شده. یک ماسک برای لایه‌مون در انتخاب میکنیم و قرار میدیم. انتخاب ماسک رو هم که میدونید میایم اینجا. ببینید از این قسمت این دکمه رو که شما بزنید میتونید ماسک رو تعیین کنید. من الان ماسک رو هم انتخاب کردم، روی ماسک هم کلیک میکنم. حالا این تصویر تکسچری که اینجا داریم، این رو ما میخوام اضافه بکنم و اینو به عنوان بک‌گراند قرار بدم. اول یه کنترل A اینجا میزنیم که کل محدودمون انتخاب بشه. وقتی که انتخاب انجام شد کنترل C میزنیم تا عمل کپی انجام بشه. حالا میایم روی نمونه اصلیمون. اول دقت میکنم که روی ماسک قرار گرفته باشه، بعد کنترل V رو میزنیم تا عمل کپی انجام بشه. ولی مشکلی که اینجا پیش میاد، میبینیم که ما وقتی کپی رو انجام دادیم و پیست کردیم، این لایه‌مون به جای اینکه بره و در داخل ماسک قرار بگیره، کاری که ما انتظار داشتیم ما میخوایم انجام بدیم، میاد به صورت یک لایه مجزا روی داکیومنتمون سوار میشه. الان ببینید اومد تبدیل شد به یک لایه. الان شما اینجا رو دقت کنید، به جای اینکه بیاد روی ماسکمون بشینه، تبدیل شد به یک لایه مجزا و در داکیومنتمون قرار گرفت. خب ما این رو نمیخوایم، بنابراین ما از این رو کنترل Z میزنیم، برمیگردیم عقب. حالا چیکار کنیم که این مرحله که ما کپی میکنیم متنمون دقیقاً در داخل ماسکمون قرار بگیره؟ اصلا بحث اصلی ویدیو همین هست. یک بار روی ماسک کلیک میکنیم و مطمئن میشیم که ماسکمون انتخاب شده. دکمه آلت کیبورد رو فشار میدیم و نگه میداریم و روی ماسکمون کلیک میکنیم. من باز توضیح میدم. اول مطمئن میشیم که ماسک فعال شده است. بعد در حالی که دکمه آلت کیبورد رو فشار دادیم و نگه داشتیم، روی ماسکمون کلیک میکنیم. الان اتفاقی که میفته، ماسک خودش به صورت یک لایه مجزا در داخل داکیومنتمون باز شده. حالا کاری که میکنیم اون پروسه کپی لایه تکسچر رو یه بار دیگه انجام میدیم. میبینیم که سلکت شده همچنان هست، پس ما فقط یه کنترل C میزنیم، میاریم اینجا کنترل V میزنیم. همونطور که میبینید الان اتفاقی که افتاده اینه که متن دقیقاً در داخل ماسک به صورت یک داکیومنت مجزا باز شده، دیگه تبدیل نشده به یه لایه جداگونه. این متن، این تکسچری که کپی کردیم و قرار دادیم، الان دقیقاً در داخل لایه ماسکمون. خب با توجه به که ابعادش کوچیکه، با استفاده از شورتکات کنترل و T یه مقدار اینو بزرگش میکنیم. فکر میکنم این مقدار کفایت میکنه. حالا الان اگر من بیام دیگه از ماسک میام بیرون، میریم روی لایه تکست خودمون. الان من اگر بیام اینجا تکستمون رو نگاه بکنیم، کنترل دی میزنیم که از اون حالت سلکشن غیر فعال بشیم. میبینید که اون تکستی که ما اعمال کرده بودیم روی متنمون کاملا قرار گرفته. الان ببینید کاملا مشخصه اون تکسچری که داشتیم دقیقاً روی متنمون اعمال شد. حالا ما برای اینکه کار رو یه مقداری جالبترش کنیم و جذابترش بکنیم، مجددا میایم در داخل تکسچر خودمون. گفتیم آلت رو یه بار فشار میدیم تا یک بار ماسک کاملا برامون باز بشه. ما برای اینکه کار رو یه مقدار جذابتر و جالبترش بکنیم، گفتیم در حالتی که میایم روی ماسک رو بزرگ میکنیم که کاملا در درون ماسک قرار بگیریم. میایم از گزینه ایمیج، گزینه
اتو کنتراست رو میزنیم. ببینید خب اولا که الان کنتراست همون تکسچرمون کاملا تقویت شده، بیشتر شده. حالا مجددا برمیگردیم روی تکست خودمون. ببینید این اتو کنتراست الان دقیقا روی تکستمون اعمال شد. هیچ لایه جدیدی در کار نیست. روی همون ماسکمون ما اتو کنتراست رو اعمال کردیم و میبینیم که الان روی متنمون کاملا اعمال شد. حالا همین رو میتونیم به صورت دیگه ای انجام بدیم. اجازه بده الان من اینجا کنترل زد رو میزنم. یه مرحله ما برمیگردیم عقب. حالا ما میخوایم کار رو یه مقداری، این روشی که ما توضیح دادیم، میخوایم حالا یه مقداری کار رو ساده ترش بکنیم. شما نیاز نیست حتما روی ماسک کلیک کنید و وارد ماسک بشید. یعنی آلت رو شما بزنید و وارد ماسک بشید. فقط یک بار روی ماسک کلیک میکنیم که ماسکمون فعال بشه. حالا میایم اینجا گزینه ایمیج، اتو کنتراست رو میزنیم. ببینید بدون اینکه اصلا نیاز باشه ما وارد ماسک بشیم و اتو کنتراست رو اعمال کنیم، فقط ماسک رو کلیک میکنیم که انتخاب بشه و به این راحتی اتو کنتراست اعمال میشه. حتی کارهای بیشتری رو هم ما میتونیم انجام بدیم. الان شما ببینید اینجا الان روی ماسکمون گزینه پراپرتیز فعاله. ما میتونیم دنسیتی و فیدر ماسکمون رو هم تغییر بدیم. مثلا اگه من اینو یه مقدار کم کنم، ببینید من هرچی اینو کاهش میدم نگاه کنید به صورت آنلاین و داره روی متنمون اعمال میشه. همینجوری که من تکسچر رو دارم، دنسیتی رو دارم کم میکنم، نگاه شما متن رو اگر ببینید نگاه کنید میزان اون بافتی رو که ما روی متن اعمال کرده بودیم چگالیش هی داره کاهش پیدا میکنه. اصلا ما میتونیم اینو برسونیمش به صفر، کلا متنمون برمیگرده به اون حالت اولیش. این دیگه دست خود شماست. من این رو همون 100% برمیگردونم. به همین ترکیب با فیدر هم میتونید بازی بکنید. نگاه کنید شما هر چقدر فیدر رو نگاه کنید و افزایش بدید، متنتون و اون تکسچری که روی متنتون اعمال کردید حالت محو شدگی داره با خودش میگیره و ما هر چقدر اینو زیاد میکنیم میزان محو شدگی بیشتر میشه. این رو هم به صفر برمیگردونیم. کاری نمیمونه. روی این ویدیو من فقط میخواستم در مورد این صحبت کنم که ما چطور به صورت کاملا صحیح و درست ماسکمون رو باز کنیم، خود ماسک رو تبدیل کنیم به یه داکیومنت مجزا و اون متنمون، حالا عکس، شکل یا هر چیز دیگه رو قرار بدیم در داخل ماسک، تاثیرش رو روی اون تکستمون بتونیم ببینیم. خیلی ممنون که ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. خسته نباشید. خدا نگهدار.